تفسیر قرآن کریم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الهی انتقنی بالهدى و الهمن التقوى. سر سفره قرآنیم، از اول که شروع کردیم به جزء 14 سوره نحل آیه 82 رسیدیم. هر آیه تلاوت میشه، من مقداری که با تفسیر آیه آشنا بشیم، تفسیری خیلی ساده، فشرده، لقمه‌ای، قطره‌ای داریم. حالا آیه 82 رو بشنوید. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. ای پیغمبر، اگر اینها پشت کردند، روی برتافتند، یعنی به حرف تو گوش ندادن و اعتراض کردن، بدون فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. حالا یا یه منطقه مربوط به آیات قبلش بشه، چون آیات قبل نعمت‌های زیادی رو شمرد، نعمت باران، نعمت شیر، نعمت عسل، نعمت حیوان‌ها، نعمت اسم برد از کرک، پشم، مو، گوش، شیر، عسل، خورشید، زمین، گیاهان، از خیلی نعمت‌های مادی و نعمت‌های معنوی، وحی، نزول کتاب. میگه همه نعمت‌ها رو شمردی که اینها از غفلت بیان بیرون و توجه به خدا کنن. فَإِن تَوَلَّوْا، اگر اینها توجه نکردن، تو دیگه وظیفه‌ای نداره. فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، فقط بر تو جز تبلیغ روشن نیست. قصه نخور، نگو مشکل چیه، تو ضامن وظیفه هستی، ضامن نتیجه نیستی. از کلمه فَإِن تَوَلَّوْا، اگر اینها پشت کردن، پیداست که انسان آزاده در انتخاب راه و در انتخاب عقیده، اختیار داره، میتونه در مقابل بهترین حرفها و بهترین آدمها گزن کلفتی کنه، سرکشی کنه، گوش نده. این انسان آزاده. قرآن هم آیات زیادی داریم. خدا به پیغمبر میگه که لست علیهم به مسیطر، تو سیطره نداری، یعنی نمیتونی با زور مردم وادار کنی و نبادم وادار کنی. برنامه ما این نیست که مردمو، اگر قرآن بارها گفته اگر میخواستیم همه رو با زور هدایت میکردیم، لهداهم اجمعین. ولی بنای خدا، سنت خدا اینه که مردم آزاد بگذره. پیغمبر، تو وکیل مردم نیستی، تو جبار نیستی، تو مسیطر نیستی. مردم حق دارن، یعنی مردم اختیار دارن، نه حق دارن، مردم اختیار دارن. فَإِن تَوَلَّوْا، پشت کردن. وظیفه انبیا ابلاغ است، نه اجبار. تبلیغم باید روشن و بدون ابهام و شک باشه، بلاغ المبین، یعنی خیلی باید تبلیغ روشن باشه، مبهم نباشه. اگر انسان روح سالم نداشته باشه، روشنترین تبلیغ ها که بلاغ مبینه، از پاکترین آدم ها که انبیا هستن، بازم اگر آدم مریض نباشه، مریض باشه گوش نمیده. یعنی مثل معده که بیماره، حال هر غذایی بره توش نمیتونه بپذیره. خب بریم سراغ آیه 83. یعرفون نعمت الله ثم ينكرونها و اکثرهم الكافرون. این مردم نعمت خدا رو میشناسن ولی اون رو انکار میکنن، بیشترشون کافر و ناسپاسن. قرآن خیلی آیه داریم که انسان میشناسه ولی لج میکنه. مثلا یه جا داریم وجحدوا بها و استیقنتها انفسهم، یعنی به زبون انکار میکنه اما تو دل باور داره، یعنی قلبا میفهمه دا ولی لجبازی میکنه. یا مثلا درباره پیغمبر میگه یعرفونه کما یعرفون ابناهم، پیغمبر مثل بچه‌هاشون خوب میشناختن اما زیر بار نمیرفتن. یا آیاتی داریم مثلا که جاءهم ما عرفوا کفروا، یعنی اونی که میاد عرفو میشناختن اما کفروا. یعرفون نعمت الله، انسان هستن افرادی که میفهمن اما انکار میکنن. خب یک روایتی داریم، امام صادق میفرماد علی بن ابی طالب در مسجد پیغمبر که نماز بخون، فقیری آمد و از مردم خواست کمک، کسی بهش کمک نکرد، فقیر ناراحت شد و
حضرت امیر در سجده بود، اشاره که بیا انگشترمون بگیر. بعد آیه نازل شد انما ولیکم الله، ولی شما خدا و رسوله، و همونی که تو رکوع انگشتر داد دیگه، علامت به روشنی، همه مردم دیدن کی در رکوع انگشتر داد، شناختن علی را که ولی اونها علی ابن ابی طالب، اما انکار کردن. یعرفون نعمت الله، شناختن ولی خودشون شناختن، ثم ینکرونها. امام صادق فرمود نحن والله نعمت الله، به خدا قسم نعمت خدا ما هستیم که ما رو میشناسن، ولی در مقابل ما وامیستن. یه کلامی داره ابو حنیفه، میگه که لولا سنتان، اگر اون دو سالی که من شاگرد امام صادق بودم نبود، من چه روزگار سیاهی داشتم. افتخار میکردن ابو حنیفه که من هرچی دارم تو اون دو سالی دارم که شاگرد امام صادق بودم. یعرفون نعمت الله، میشناختن. خب از این مردم میشه علم و شناخت کافی نیست، پذیرش و عمل لازمه، وگرنه علم کافی نیست. خیلی ها یعرفونم، ما در جامعه خودمون داریم آدمایی که 10 تا مقاله برای سیگار می‌نویسه، اما وقتی که خود مقاله بنویسه یه سیگار میکشه بعد مقاله می‌نویسه، مقاله علیه سیگار می‌نویسه بعد سیگار می‌کشه تو مقاله می‌نویسه. شناختن کافی نیست. ما صدای حی علی‌الصلاه نمی‌شنویم، همسایه مسجده، می‌بینه که مردم از راه دور میرن تو مسجد، این بغلش نمی‌ره مسجد، بغل کتابخونهشه، کتابخونه نزدیک خونهشه نمیره. شماره تلفن یه اسلام شناسه میتونه الو سلام علیکم من مشکلی دارم لطفا جواب شده، میتونه با یه تلفن سوال کنه. 40 سال 30 سال 20 سال کمتر و بیشتر این شبهه تو ذهنشه، یه تلفن نمیکنه. شما نمیدونه تو این منطقه افراد عالم هستن، نمیتونستی تلفن کنی؟ حی علی الصلاه نشنیدی؟ ندی از راه دور میان، کتابخونه نزدیک خونه نبود. بنابراین علم و شناخت و امکانات حرف اول نمیزنه انسان با حالا چرا ینکرونه ها؟ 4 تا عامل برای انکار هست. گاهی عواملی که انکار میکنن به خاطر عرض کنم که جهل، الناس اعداء ما جهلو، ولی نه خیلی وقتا جهل نمیفهمن، مثل همین آیه، منتها تعصب داره، لجاجت میکنه. گاهی به خاطر حفظ منافعشه، یعنی اگر من بگم او دکتره از من بهتره، مریضه میره پلو اون، وقت ما چیز گیرم نمیاد. مگر بگم بیا تو بیمارستان دولتی عمل کنم، چیز گیرم هم نمیاد، میگم بیا اون بیمارستان شخصی، چون جو من بتونم یه پولی بیشتری بگیرم. یعنی گاهی به خاطر حفظ منافع، گاهی به خاطر لجاجت، گاهی به خاطر جهل، گاهی به خاطر تعصبات. مثل اسرائیلی ها میگفتن، بنی اسرائیل میگفت چرا عرب پیغمبر شده؟ پیغمبر بود از نژاد بنی اسرائیلی باشه، اصلا گفتن محمد عربه، چرا از عربان پیغمبر شدن؟ تعصب قبیله‌ای. خدایا دستمون رو بگیر که البته میگه ثم ینکرونها، این کلمه ثم یه باز لطیفه داره، میگه انسان وقتی حق رو میفهمه یه مدتی هم بدش نمیاد بپذیره، میگه بپذیریم نپذیریم، بالاخره اقرار بکنیم. مثلا هستن آدمایی که مثلا میفهمه بد کرد، میگه حالا اصلاح کنیم، میگه نه اصلاح بکنیم، من هیبتم کشه میشه، مرد کنه باید خانمش اصلاح کنه، مرد کنه باید از بچهش اصلاح کنه، کارفرما کنه باید از تاگیش اصلاح کنه، این غرور میذاره دش. ولی میگه ثم، این ثم اینه بعد از مدتی انکار میکنه، یعنی وقتی حق نمیفهمه تو یه مدتی با خودش کلنجار میره، یعنی روحیه انصافش میگه اقرار کن، بگو بد کردم، بگو پشیمون شدم، بگو حق با توئه. بیروزوار میگن ولی زمین که سم میان کرون، نگفته فیان کرون ها. یایه این بود که یعرفون نعمت الله، نمیگه یعرفون نعمت الله فیان کرون ها، میگه سم میان کرون ها، میشنسه اما بعد از مدت ها انکار میکنه. یعنی چه؟ یعنی یه مدتیه تو وجدانش درگیریه، ولی بالاخره منافع و لجبازی و تعصبش باعث به کف آخر بزنه. شمر وقتی رسول امام حسین نشست روایت داریم، گفت میشناسی منو؟ گفت بله، جدت محمد مصطفی است، پدرت علی مرتضی است، مادرت فاطمه زهرا است. بعد گفت ثم لا ابالی، من کار به کارا ندارم. محاسن امام رو گرفت از پشت
از قفا گردن امام حسین رو برید، شناختن فایده نداره. ما نمیدونیم که حضرت مهدی به گردن ما حق داره، ما نمیدونیم چقدر فقیر تو مملکته، ما نمیدونیم از این پولا که خوابوندیم چه مقدارشو بیاریم بیرون مشکل مردم رو بندازیم. واقعا نمیدونیم. میدونیم. خدا تو رو به حق محمد و آل محمد به ما توفیق بده لااقل اون چه میدونیم عمل کنه. خب آیه 82 83 تمام. و السلام علیکم و رحمت الله.